اینجا رادیو ایراواست و صدای ما را از اتاوا بر روی موج اف ام ردیف 89.1 و از سایت اینترنتی chuo.fm میشنوید. ایراواز انگلیش ادیشن will begin at 3:45 today and every Sunday on this station. ای ایران، ای مرز برگر، ای خاکت سر چشمه هنر، دور از تو اندیشه بدان، پاینده مانی تو جاودان. در معرکه عدل ایستادم، خیره به انگشتان بریده‌ای بر خاک که بوی قرص نان می‌داد، نعره تکبیر که این حکم حد سرقت است. آن دورتر در آدینه نماز جنها و سارقان هست و هر آنچه هنوز نیست، وردخوانان سم بر چمن می‌کوبند و سر به مهر، و من حیران که چونان آن انگشتان فربه و پرعقیق سالم می‌خزند بر جا نماز. پرویز خزایی. با سلام و درود به شما شنوندگان گرامی رادیو ایراوا، نرگس غفاری هستم و برنامه امروز 15 مرداد 1396 برابر با 6 اوت 2017 رو شروع می‌کنیم. پس از تقویم تاریخ و نگاهی به مهمترین رویدادهای هفته، نیمه اول سومین قسمت از ویژه برنامه قتل عام 67 و جنبش دادخواهی رو در خدمت خانم هنگامه حاجی حسن تقدیم حضورتون می‌کنم. برنامه امروز نیز طبق روال همیشگی با قسمت انگلیسی به آخر خواهد رسید. ابتدا تقویم تاریخ. در روز 15 مرداد 1367 یک اعتراف تکان دهنده در مورد قتل عام زندانیان سیاسی از رادیوی رژیم پخش شد. موسوی اردبیلی رئیس دیوان عالی کشور در این رادیو می گفت قوه قضاییه در فشار بسیار سخت است که چرا اینها اعدام نمی شوند؟ باید از دم اعدام بشوند. دیگر از محاکمه و آوردن و بردن پرونده محکومین خبری نخواهد بود. در روز 15 مرداد 1367 در میان شهدای زندان گوهردشت کرج، هنرمند نوجوان هوادار مجاهدین محسن محمد باقر هم به چشم می‌خورد. محسن محمد باقر از هر دو پا فلج بود و عصا در دست داشت. وی در فیلم غریبه و مه ساخته بهرام بیضایی نقش یک بچه فلج را بازی می‌کرد. محسن محمد باقر در برابر ماموران حکومت خمینی می‌ایستاد و از مواضع خود دفاع می‌کرد. برای اولین بار در نیمه دوم مرداد 1367 گورهای جمعی زندانیان سیاسی کشف شد. به دنبال قتل عام زندانیان سیاسی، خانواده‌های آنان در صدد یافتن محل دفن عزیزانشان به هر کجا می‌رفتند و از هر کس سراغ می‌گرفتند. در همین گورهای جمعی بود که خانواده‌ها عزیزان خود را یافتند که حتی نیمی از بدنشان بیرون از خاک بود. یکی از قربانیانی که در همین گورهای دست جمعی توسط خانواده‌های زندانیان سیاسی شناسایی شد، یوسف هیبودی از سازمان مجاهدین خلق اهل مسجد سلیمان بود که در یک گور جمعی در اطراف تهران کشف شد که چند روز قبل از آن توسط ماموران خمینی اعدام شده بود. فریدون فرخزاد شاعر، خواننده و شومن ایرانی و برادر شاعر معاصر فروغ فرخزاد متولد 15 مهر 1317 تهران در 16 مرداد 1371 برابر با 6 اوت 1992 در محل سکونتش در شهر بن در آلمان بر اثر ضربات چاقوی ماموران رژیم ایران به قتل رسید. فرخزاد 54 ساله بود. در روز 18 مرداد 1275 میرزا رضا کرمانی اعدام شد. چند ماه قبل از آن میرزا رضا کرمانی ناصرالدین شاه قاجار را به خاطر 50 سال خشونت و دیکتاتوری بر ایران در حرم عبدالعظیم با شلیک گلوله کشته بود. پیش از اعدام ناصرالدین شاه، میرزا رضا کرمانی مورد ستم و تعدی ایادی حکومت قاجار و جمله پسر ناصرالدین شاه قرار گرفت و چند سال را در شرایط بسیار دشوار در حبس و شکنجه گذراند.
و سپس به استانبول گریخت و به نزد سید جمالالدین اسدآبادی رفت و در پیان ملاقات ها بود که اعدام ناصرالدین شاه را به محله اجرا گذاشت. آخوندی به نام شیخ محمد حسن شریعت مدار مظفرالدین شاه را برای اعدام میرزا رضا تحت فشار گذاشت و عاقبت او را به این کار واداشت، چرا که مظفرالدین شاه خود تمایلی به اعدام میرزا رضا نداشت. سرانجام میرزا رضا کرمانی را بدون پیراهن و با دستهای بسته به یکی از میادین شهر آوردند تا به دار بکشند. او میگفت این را یادگار نگه دارید، من آخرین نفر نیستم. بر اساس برخی اسناد تاریخی آریوبرزن سردار ایرانی روز 12 اوت 330 پیش از میلاد به نبرد علیه نیروهای مهاجم اسکندر مقدونی برخاست. آریوبرزن از فرماندهان داریوش سوم پادشاه هخامنشی بود که با 25 هزار نیرو در برابر هجوم اسکندر به پارس به مقاومت برخاست. اما اطلاعات وی از طریق یک چوپان به اسکندر داده شد و آنان از پشت به سپاهیان ایران حمله کردند. آریوبرزن همراه با 40 سوار و 5 هزار پیاده به قلب صفوف اسکندر زد و موفق شد از میان سپاه مقدونی بگذرد. اما وقتی می‌خواست به کمک پایتخت در پارس بشتابد، با قشون دیگری از اسکندر مواجه شد. آریوبرزن حاضر به تسلیم نشد و خود همراه با آخرین نفراتش به خاک افتادند. اینک توجه شما را به نگاهی به مهمترین رویدادهای هفته جلب می‌کنم. مارک دوبوویتس مدیر اجرایی بنیاد دفاع از دموکراسی ها گفت با امضای لایحه تحریم های جدید توسط ترامپ تمامیت سپاه پاسداران به خاطر تروریسم لیست گذاری شد و تجارت با سپاه پاسداران تجارت با یک سازمان تروریستی است. به دنبال امضای لایحه HR 3364 برای اعمال تحریم های جدید علیه رژیم ایران، کره شمالی و روسیه توسط رئیس جمهور آمریکا و تبدیل شدن آن به قانون، سایت رسمی کاخ سفید متن کامل قانون را منتشر کرد. در مقدمه این قانون مصوب آمده است قانون HR 3364 برای بازبینی کنگره و مقابله با تجاوز حکومت ایران، روسیه و کره شمالی و اقدامات دیگر است. بخش اول این قانون به اعمال تحریم‌ها علیه رژیم ایران و سپاه پاسداران اختصاص دارد و تمامیت سپاه پاسداران را مشمول لیست تروریستی طبق فرمان ریاست جمهوری 13224 در سال 2001 می‌کند. رئیس جمهور آمریکا در بیانیه خود به تاریخ 2 اوت درباره امضای لایحه تحریم‌ها اعلام کرد: امروز من لایحه HR 3364 برای مقابله با دشمنان آمریکا از طریق قانون تحریم‌ها را امضا و به قانون تبدیل کردم. سایت رسمی کنگره آمریکا نیز از تکمیل روند بررسی و تصویب این لایحه و تبدیل آن به قانون پس از امضای رئیس جمهور آمریکا خبر داد. شورای ملی مقاومت 12 مرداد در اطلاعیه‌ای برای یاری به کولبران ایران فراخوان داد و اشاره کرد که در 4، 7 و 8 مرداد نیروهای حکومتی با شلیک مستقیم به کولبران تعدادی از جمله آقایان آزاد مین عبدولی و کریم محمد امینزاده را کشته و تعداد دیگر را زخمی کردند. این اطلاعیه افزود بنابر گزارش ها بیش از 68 هزار کولبر در استانهای مرزی کار می کنند که 16 تا 18 هزار نفر از آنها در پیرانشهر و سردشت مشغولند. مقاومت ایران همچنین از مجامع بین‌المللی مدافع حقوق کارگران خواستار محکومیت قاطع رژیم به خاطر جنایتش در حق زحمتکشان ایرانی شد. خبرگزاری سپاه پاسداران سفر مخفیانه یک مقام اتحادیه اروپا به تهران را برملا کرد و آن را غیرمنتظره، غافلگیر کننده و سوال برانگیز دانست. این منبع نوشت که سفر آندراس آنسیپ، معاون کمیسیون اتحادیه اروپا که به شکلی کاملا پنهان از چشم رسانه‌ها و افکار عمومی و برخلاف پروتکل‌های مرسوم مربوط به تشریفات سفر و استقبال از مقامات عالی رتبه خارجی وارد تهران شده، آنچنان غیرمترقبه بوده که در فرودگاه دچار مشکل شده و ساعت‌ها از ورود او به کشور جلوگیری شده است. گفته می شود وی در آستانه مراسم تحلیف حسن روحانی به ایران سفر کرده بود. همچنین بر اساس خبر از قبل اعلام شده، رئیس سیاست خارجی اتحادیه اروپا فدریکا موگرینی نیز در مراسم تحلیف حسن روحانی رئیس جمهور نظام آخوندها شرکت کرد. حسن روحانی مصطفی پور محمدی وزیر دادگستری خود را برکنار کرد. گفته می شود این اقدام به دلیل بالا گرفتن جنبش دادخواهی قتل عام شدگان سال 67 انجام گرفته است. پور محمدی از اعضای هیئت مرگ قتل عام سال 67 می باشد که طی چند هفته در تابستان آن سال بیش از 30 هزار زندانی سیاسی که مشغول گذران دوره محکومیت خود بودند به فرمان خمینی اعدام شدند.
دن دانوون عضو دموکرات مجلس نمایندگان ایالت نیویورک از بتسی دوواس وزیر آموزش ایالات متحده خواست تا در مورد میلیون‌ها دلار کمک‌های مالی توسط یک مؤسسه تحت کنترل رژیم ایران به تعدادی از دانشگاه‌های برگزیده آمریکا از جمله دانشگاه هاروارد، کلمبیا و پرینستون اقدام به تحقیقات کند. وی با ابراز نگرانی از کمک‌های مالی بنیاد علوی مستقر در نیویورک که طبق گفته منتقدان به آکادمیست‌ها و دانشگاهیان هوادار رژیم ایران کمک مالی کرده است، این سوال را طرح کرد که آیا بنیاد علوی نیویورک تلاش کرده است تا مؤسسات علمی آمریکایی را از درون فاسد نماید؟ دانوون روز سه‌شنبه گفت ضروری است تا ما این موضوع را مورد تحقیق قرار دهیم و دانشگاه‌ها باید کار بهتری در مورد تحقیق در رابطه با کمک مالی کنندگان خود انجام دهند. بنیاد علوی از زمان تأسیس خود در سال 1973 بیش از 50 میلیون دلار کمک مالی توزیع کرده و تاکید داشته است که به طور مستقل از دولت ایران عمل می‌کند. ولی هیئت منصفه دادگاه نیویورک مشخص کرد که این مؤسسه توسط رژیم تهران کنترل می‌شده است. بر اساس آمار ارقامی که به شکل علنی توسط بنیاد علوی در دسترس قرار گرفته، این مؤسسه فقط تا سال 2014 بیش از 600 هزار دلار به دانشگاه هاروارد کمک مالی کرده. این مؤسسه همچنین بیش از 500 هزار دلار به مدارس کاتولیک نیز کمک مالی کرده است. صبح یکشنبه 15 مرداد جامعه پرستاری اهواز در اعتراض به طرح تربیت پرستار بیمارستانی مقابل دانشگاه جندی شاپور تجمع کردند. روز چهارشنبه 11 مرداد نیز پرستاران مؤسسه آوای سلامت در اهواز در مقابل دانشگاه علوم پزشکی اهواز تجمع اعتراضی برگزار کرده بودند. جمعی از زنان ورزشگاه در گهساران روز پنجشنبه 12 مرداد در اعتراض به نبود وسایل خنک کننده در سالن‌های ورزشی در این شهر دست به تجمع زدند. معترضین دستنوشته‌هایی را بلند کرده بودند که روی آن نوشته شده بود در این سالن‌ها سوختیم از گرما. عکسی در فضای مجازی منتشر شده که گشت ارشاد را در حال تذکر و کنترل زنان در ساحل فرح‌آباد در شمال ایران نشان می‌دهد. در این عکس چند زن چادر به سر نیروی انتظامی به همراه ماموران مرد دیده می‌شوند که در حال تذکر دادن به چند دختر نوجوان در ساحل می‌باشند. رئیس پلیس امنیت اخلاقی نیروی انتظامی غلام حیدر حیدری روز 3 خرداد اعلام کرده بود که ورود ماموران نیروی انتظامی به پلاژهای خصوصی واقع در ساحل خزر و سایر سواحل ایران برای بازرسی آزاد است. عفو بین‌الملل در گزارش جدیدی در مورد نقض فاحش حقوق بشر در ایران تصریح کرد. از زمان ریاست جمهوری حسن روحانی مقامات رژیم ایران دست به یک سرکوب بیرحمانه و خشونت‌آمیز علیه مدافعان حقوق بشر زدند. در این گزارش اشاره شده است که فعالین بعد از محاکماتی که فقط 45 دقیقه طول می‌کشد، احکام زندان طولانی مدت دریافت می‌کنند. جرائم شامل گرفتن ارتباط با اتحادیه اروپا، سازمان ملل و سازمان‌های حقوق بشری می‌باشد. جامعه بین‌المللی و به طور مشخص اتحادیه اروپا نباید در مورد این رفتار ظالمانه علیه فعالان حقوق بشر در ایران سکوت اختیار کنند. عفو بین‌الملل با اشاره به تشدید سرکوب در دوره 4 ساله روحانی نوشت، افراد به زندان‌های طولانی گاهن بیش از 10 سال محکوم شدند، آن هم برای فعالیت‌هایی که حتی نباید به عنوان جرم محسوب گردد. عفو بین‌الملل از اتحادیه اروپا که در سال 2016 اعلام کرده دیالوگ دو جانبه حقوق بشری با رژیم ایران خواهد داشت، خواست تا با قوی‌ترین بیان علیه سرکوب مدافعان حقوق بشر در ایران اعتراض نماید. به نقل از خبرگزاری حکومتی ایرنا، 8 مرداد رایحه مظفریان جامعه شناس و نویسنده با اعلام اینکه در حال حاضر سالیانه 41 هزار کودک زیر 15 سال در ایران ازدواج می‌کنند گفت در سال 1393 37117 دختر کمتر از 15 سال با مردان در سنین مختلف ازدواج کردند و 1249 دختر در این سن از شوهران خود جدا شدند. استان سیستان و بلوچستان بالاترین آمار ازدواج دختران کمتر از 10 سال در سال 1393 را به خود اختصاص داد. استان‌های خراسان رضوی، آذربایجان شرقی و خوزستان به ترتیب بالاترین آمار ازدواج 10 تا 14 سال را در سال 1393 داشتند. مظفریان گفت بارداری‌های زودهنگام بزرگترین آسیب جسمی و روحی به کودکان دختر در ازدواج است. در حال حاضر نزدیک به 1700 مادر باردار کمتر از 15 سال داریم که نخستین بارداری خود را تجربه می‌کنند. به همچنین گفت بر پایه پژوهشی در استان هرمزگان بیشترین آمار مرگ و میر به مادران اختصاص دارد که در سن 25 تا 30 سالگی هستند و تا این سن 3 کودک به دنیا آوردند. آنها در زایمان سوم به بعد با مرگ روبرو می‌شوند. به نقل از زکریا اشکپور سخنگوی اورژانس مازندران، بر اثر انفجار شنبه شب 14 مرداد در معدن زغال سنگ دیزینکولا در شهرستان نور، یک جوان 22 ساله در دمجان باخت و یک جوان 21 ساله دیگر دچار سوختگی و مصدومیت شدید شد. دادگستری رژیم در شوش 40 کارگر معترض دیگر هفت‌تپه را احضار کرده است. این کارگران می‌بایست روز یکشنبه 15 مرداد در شعبه اول دادیاری دادگاه رژیم حضور می‌یافتند.
پیش از این نیز دادگستری رژیم چند تن از کارگران هفتتپه خوزستان را به دلیل تجمع اعتراضی بازداشت کرده بود. به چند خبر اعتراضی توجه بفرمایید. روز شنبه 14 مرداد جوانان در شهرستان چمران در ماشر با شلیک به سمت شهرداری این شهر، اهالی آبپخش دشتستان که با ممانعت از کلنگزنی وزیر صنعت رژیم وی را مجبور به ترک محل کردند. روز جمعه 13 مرداد غارت شدگان پدیده در خیابان سنگفرش مقابل ساختمان‌های مرکزی، جمعی از کارگران شهرک صنایع دریایی ساحل اروند. روز چهارشنبه 11 مرداد مردم جدگال‌آباد چابهار نسبت به قطعی چند روزه آب، و روز سه‌شنبه 10 مرداد حامیان محیط زیست در بندر گناوه در استان بوشهر با تشکیل زنجیره انسانی، غارت شدگان مؤسسه حکومتی کاسپیان در تهران در رشت و کارگران گروه ملی فولاد ایران در چندمین روز از اعتصاب در مقابل دفتر مدیریت این شرکت دست به اعتراض زدند. در خبر دیگر و به نقل از خبرگزاری نیروی تروریستی قدس تسنیم، چهارشنبه شب 11 مرداد در یک درگیری مسلحانه محمد حسین رئیسی که از او به عنوان مأمور یگان تکاوری 114 امام رضای بم نام می‌بردند و شش مأمور دیگر این یگان مجروح شدند. علیرضا پریور از سرکردگان نیروی انتظامی استان کرمان حمله کنندگان را اشرار نامید. همچنین رسانه‌های حکومتی خبر از کشته شدن یک مأمور نیروی انتظامی رژیم به نام گروهبان یکم امین رضایی، سرپرست گشت کلانتری در شهرستان هرسین در استان کرمانشاه دادند. معاون انتظامی استان کرمانشاه روز پنجشنبه 12 مرداد گفت علت مرگ نزاع جمعی از کشاورزان بر سر نوبت‌دهی ادوات کشاورزی بوده است. روز چهارشنبه 11 مرداد یک شهروند کرد دیگر به نام حبیب محبی اهل شهر مریوان توسط شلیک مستقیم نیروهای انتظامی رژیم در سقز مجروح شد. یک کلیپ صوتی که روی اینترنت در حال دست به دست شدن است، برگزاری مراسم 40 پهلوان اصغر نحوی پور در روز سوم شهریور در بهشت زهرا را اطلاع می‌دهد. پهلوان اصغر نحوی پور در اعتراض به آخوندی که مزاحم چند دختر شده بود، کشته شد. آخرین کلماتی که از دهان پهلوان شهید نحوی پور بیرون آمدند، جانم فدای ایران بود. در این کلیپ گفته می‌شود که کسانی که در شهرستان‌ها هستند، با تجمع در میادین اصلی با روشن کردن شمع یاد پهلوان نحوی پور را زنده نگه دارند. و اخباری از زندان‌های رژیم. رژیم صبح یکشنبه 15 مرداد یک جوان 30 ساله که با نام اختصاری الف ر معرفی شده در محل بوستان سرچشمه فرخشهر در چهارمال بختیاری در ملعام اعدام کرد. رژیم همچنین سرگاه شنبه 14 مرداد 3 زندانی به نام‌های حامد، قائد رحمت، سعید پور هرمزی و حسین شاهی را به ترتیب در زندان‌های پارسیلون خرم‌آباد و ارومیه به دار آویخت. رژیم همچنین 3 زندانی جوان به نام‌های ابوالحسن ابروان، عطا عطازاده و حسین عارفیان فرد که هر سه هنگام بازداشت در سال 92 زیر 20 سال سن داشتند را روز سه‌شنبه 10 مرداد در زندان عادل‌آباد شیراز به دار آویخت. بنا به گزارش منابع مقاومت ایران، پس از نمایش انتخابات ریاست جمهوری رژیم و تنها در ماه ژوئیه 2017 101 زندانی حلق‌آویز شدند. گفته شده که این تعداد آمار اعدام‌های مخفیانه را شامل نمی‌شود. نسرین نعیمی همسر زندانی سیاسی سهیل عربی صبح سه‌شنبه 10 مرداد توسط ماموران اطلاعات بازداشت و به مکان نامعلومی منتقل شد. فاطمه الماسی فعال مدنی و معلم بازنشسته محله بهارستان سقز برای سومین بار طی سال‌های گذشته روز 8 مرداد به صورت تلفنی به اداره اطلاعات احضار گردید و می‌بایست روز سه‌شنبه 10 مرداد در مکان حضور می‌یافت، اما ماموران امنیتی با یورش به منزل خانم الماسی او را دستگیر و به اداره اطلاعات منتقل کردند. فعال مدنی آتنا دائمی با پرونده سازی جدید در زندان علیه خود روبروست. این پرونده با شکایت رئیس بهداری و رئیس زندان اوین تحت عنوان اخلال در نظم زندان و توهین به ماموران مفتوح شده است. محسن خواجه از مسئولین زندان زاهدان به منظور فشار بر زندانی سیاسی محمد شهبخش وی را به بهانه تحریک زندانیان از بند 3 به بند 8 منتقل کرده است. بند 8 زندان زاهدان محل نگهداری زندانیان معتاد و بیمار است که نزدیک به 600 زندانی در آن محبوس می باشند. به دنبال یورش ماموران زندان به سالن 10 بند 4 زندان گوهردشت در روز یکشنبه 8 مرداد، خانواده های زندانیان سیاسی را در روز 11 مرداد از ملاقات با عزیزان خود منع کردند. زندانیان گوهردشت کرج در اعتراض به جابجایی خودسرانه اقدام به اعتصاب قضا کردند. دو زندانی بند 2 زندان میان دواب، آقایان رضا پور رمضان و عادل نقی‌زاده، به دلیل جلوگیری از رسیدگی‌های پزشکی علی‌رغم نیاز فوری به اعزام به مراکز درمانی خارج از زندان در روزهای دوم و هفتم مرداد جان باختند. العربیه روز جمعه 13 مرداد گزارش داد استانهای مختلف عراق و به طور خاص بغداد شاهد تظاهراتی به فراخوان مقتدی صدر بود. این تظاهرات در اعتراض به لایحه قانون انتخابات شورای استان هاست. مردم عراق از زمان مالکی نخست وزیر پیشین این کشور خواهان تغییر اصلاح قانون انتخابات استان ها بودند، ولی مالکی و رژیم ایران مانع اصلاح این قانون می شدند. تلویزیون اورینت 12 مرداد خبر داد نظامیان اسد با پشتیبانی شبه نظامیان فرقه‌گرا تهاجمی را علیه شهر عین ترما در قوطه شرقی دمشق آغاز کردند.
همزمان با این تهاجم گلوله باران توپخانه و حملات هوایی با پشتیبانی هواپیماهای روسی علیه محله های مسکونی ادامه دارد که دهها قربانی بر جای گذاشته است. این مناطق جزو 4 منطقه است که در آستانه مورد توافق قرار گرفته بود. قوطه شرقی نیز در یکی از بندهای توافقنامه کاهش تنش وارد شده بود. در توافقنامه قاهره نیز نظامیان اسد اعلام کرده بودند که عملیات نظامی در قوطه را متوقف کردند، در حالی که از توافقنامه مزبور و التزام تشکل‌های رزمنده به آن برای تحقق منافع نظامی و سیاسی بر روی زمین استفاده کرده است. نظامیان اسد و شبه نظامیان پشتیبان آنها تلاش می‌کنند در محورهای عین ترما و محله جوبر دمشق با هدف جدا کردن این دو محله از بقیه شهرها و شهرک‌های قوطه شرقی پیشروی کنند، اما با مقاومت رزمندگان سوری مواجه هستند. این بود نگاهی به مهمترین رویدادهای هفته. برای دسترسی به پادکست ایراوا لطفاً به وبسایت ما radioirava.com مراجعه بفرمایید و رادیو ایراوا رو هم در سایت های اجتماعی توییتر، فیسبوک، یوتیوب، ویمیو، گوگل پلاس، ساوندکلاود، پینترست، اینستاگرام و تلگرام دنبال کنید. لطفاً ایستگاه CHU رو هم در فیسبوک لایک و در توییتر و اینستاگرام دنبال کنید. برای سومین قسمت از ویژه برنامه رادیو ایراوا قتل عام 67 و جنبش دادخواهی پای صحبت‌های مجاهد خلق ساکن آلبانی خانم هنگامه حاجی حسن نویسنده کتاب چشم در چشم هیولا نشستم که 3 سال از جوانی خود را در زندان‌های قزلحصار و گوهردشت گذرانید. او در این مدت انواع شکنجه‌های وحشیانه به خصوص شکنجه مخوف به نام قفس را تحمل کرد و همچنین با کودکانی آشنا شد که تعدادی از آنها بعدها به مقاومت ایران پیوستند. بشنویم نیمه اول این گفتگو رو. من در سال 60 آبان 60 چون توی خرداد 60 یعنی بعد از 30 خرداد ما دیگه نمیتونستیم بریم سر کار، در واقع فراری بودیم. من خیابون بودم توی خیابون سال 60. در آبان 60 دستگیر شدم، از اونجا من بردن اوین، بعدش هم 3 سال زندان بودم. در آذر 63 آزاد شدم. آزادیمونم اگر در جریان باشین به دلیل این نبود که نمیخواستن منو آزاد کنن یا ما رو آزاد کنن، این به دلیل این بود که دخالت‌های آقای منتظری بود به دلیل این اداره زندان و نحوه اداره زندان ها. تو اون مقطع اگه یادتون باشه لاجوردی رو حتی برای مقطع کنار گذاشتن به خاطر همین به اصطلاح کشت و کشتاری که کرده بود و شکنجه کرده بود و بحث قفس ها بود و خلاصه خیلی چیزا پیش مردم افشا شده بود. آقای منتظری هم اعتراض کرده بود. تو اون مقطع اینا مجبور شدن یک سری از افراد رو که حکمشون تموم شده بود یا به هر حال که تشخیص دادن خب اینو آزاد بکنن، یه حدود 2 سالی تقریبا بچه‌ها رو آزاد میکردن که اون مقطع 2 سال، یعنی اگه شما میبینید مجاهدی زنده از زندان اومده بیرون، مال اون مقطع حدود 2 سال است که بچه‌ها تونستن بیان. اون موقع منم آزاد شدم اومدم بیرون. میپردازیم به شرایط داخل زندان. قبل از اون میخواستم در رابطه با نوشتن این خاطرات زندان ازتون سوال کنم. از کی شروع کردید به نوشتن و قبل از اینکه قلم به دست بگیرید چه احساسی داشتید از نگاشتن آنچه بر سر خودتون و دوستانتون آمده بود؟ والا خب من نویسنده نیستم راستشو بخواید، همین یه دونه کتابم نوشتم، اینم به عنوان کتاب راستش ننوشته بودم، در واقع گفتن خاطراتتون رو بنویسید. خانم مریم همیشه اصرار داشتن و میگفتن، همیشه هم الانم میگن، میگن هر مجاهدی یک تاریخه و یک زندگیه، یعنی میتونه با ثبت و ربط زندگیش و خودش میتونه یه تاریخی رو برای نسل به خصوص جوان و نسلی که چشمشون رو توی نظام خمینی باز کردن بشناسونه و بگه. برای همینم خیلی به ما گفته بودن کتاب بنویسین و اینا، ولی در واقع من اون موقع که میخواستم اینو بنویسم راستش خیلی وقت نمیکردم به دلیل مجموعه کارهایی که بود، ولی تو زمان جنگ، یعنی وقتی که ائتلاف حمله کرد به عراق و توی عراق این جنگ پیش اومد، خب شما میدونین که ما رو بمباران کردن به دلیل این سیاست کثیف مماشات، زد و بندایی که با رژیم داشتن، تمام قرارگاه‌های ما رو بمباران کردن،
خیلی از بچه همون شهید و مجروح شدن و اینا با همون انگ تروریستی که توی زدوبنداشون با رژیم به ما زده بودن. شما میدونید ما تو لیست تروریستی بودیم با یه جنگ اساسی و یک تلاش زیاد خواهر مریم و وکلا و اشرف نشان ها در واقع از این لیست ما خارج شدیم، ولی به هر حال به دلیل همون لیست ما رو توی اشرف محصور کردن. تمام قرارگاهامون رو بعد از سالا یه سریشی که بمباران کرده بودن همه ما رو جمع کردن توی اشرف. اون موقع من حس کردم که الان زمان خوبیه، چون معلوم نبود فردای ما چی میشه. من فکر کردم که بهترین وقته که من بشینم حداقل اون چیزی رو که یادم هست بنویسم که حرف خواهر مریم رو اثبات کرده باشم از یه طرف، از یه طرف هم شاید بتونم 1000 از شقاوت ها و دنایت های این رژیم رو واقعا بتونم بنویسم. اگرچه اون موقع هم خیلی از اسامی، خیلی از به اصطلاح لحظات هم فراموش شده بود، حتی قیافه خیلی از بچه ها از یادم رفته بود، ولی خیلی تلاش کردم تا اونجایی که میتونم به یاد بیارم و اینا رو بنویسم. ولی شما میدونین که زندانهای رژیم چیزیه که هیچ وقت اون لحظاتش، اون شقاوت و دجالیت این رژیم که من توی زندان دیدم هیچ وقت نمیتونه از روح و از ذهن آدم پاک بشه. من تلاش کردم که بتونم گوشه ای رو توی این کتاب بنویسم. خب چه احساسی داشتید از نوشتن اینا؟ آیا یادآوری دوران زندان براتون سخت نبود؟ خیلی. راستشو بخواین هیچ وقت که زندان یاد من نمیره. شما اگه بخواین مثلا من بگم از خودم، تو اون 3 سالی که من زندان بودم بزرگ شدم. تو اون 3 سال من تونستم این شقاوت و این دناعت رژیمو بشناسم، چون هرگز نمیتونستم اینو بفهمم. یا یاد بچه‌هایی که تک تک می‌افتادم، راست میگه خیلی برام سخت بود. مثلا شما فکر کنید تمام اون شهدا انگار یه بار دیگه زنده شدن و یه بار دیگه شهید شدن. تمام بچه‌هایی که با من بودن و قرار بود آزاد بشن ولی هیچ کدومشون آزاد نشدن، سال 67 همه اونا رو اعدام کردن، حتی یک نفرشون بیرون نیومد. یعنی حداقل یک نفری که من در جریان باشم الان به شما بگم فلانی رو می‌شناسم بیرون اومد، فلانی رو می‌شناسم بیرون اومد، واقعا هیچ کس نیست، هیچ کس نبود بجز همون تعدادی که من گفتم تو اون 2 سال که همین بحث شقه درونی خودشون بود و بحث لاجوردی و اختلاف منتظری بود با خمینی و اینا. اون تو اون 2 سال فقط میتونستن یه تعدادی از این بچه ها بیرون بیان. شما زمان قتل عام ها آیا در ایران بودید؟ نه، من زمان قتل عام ها 1 سال بود که اومده بودم بیرون، نزدیک 1 سال اومده بودم، پیوسته بودم به ارتش. عراق بودین پس؟ بله. ولی در ارتباط بودم با ایران و در ارتباط بودم با بچه های زندانی. چی شد که این نام رو برای کتابتون انتخاب کردید؟ چشم در چشم هیولا. توی زندان شما میدونید یک جنگ نابرابری بود، تن به تن و چشم در چشم با این دشمن ضد بشری، این هیولای ارتجا، هیولایی که واقعا چنگ انداخت تو هست و نیست ملت ایران. این جنگ نابرابر بود بین ظالم و مظلوم، بین حق و باطل، بین مجاهد خلق و بین یک مشت دزد و دجال ضد بشر. تو این جنگ نابرابر خب بچه‌ها بودن دست بسته، چشم بسته، بی‌دفاع، تن به تن با این رژیم می جنگیدن و چشم در چشم. خب این می دونید یک فدایی بی حد و مرز می خواست، یک گذشتن از هر آنچه که داشتن می خواست و همین کار کردن بچه ها و چشم در چشم فوزه تمام این آخوندا و این پاسدارای بازجو رو به خاک مالیدن و درسته که شهید شدن، درسته که از جونشون مایه گذاشتن، ولی داغ شکست و ندامت رو به دل خمینی و اون پاسدارا گذاشتن و اونا رو همینطور که الان هم شما می بینید چطوری افشا و رسوا کردن. من فکر می کنم این خون همونا بود که اینا رو رسوا کرد و الان اینجور گیر افتادم. کتاب چشم در چشم هیولا رو من خوندم. توی این کتاب 2 تا شخصیت خیلی بارز و برجسته هستن، یکی شکر هست و دیگری تهمینه. میخواستم ازتون خواهش کنم 2 نفر رو برای ما معرفی کنید، اینا کی بودن و چه تأثیری روی شما داشتن؟ شکر محمدزاده یکی هم تهمینه رستگار مقدم، اینا 2 تا همکلاسیای من بودن. البته به جز من 5 نفر دیگه از همکلاسیام توی زندان بودن که همه‌شون شهید شدن، فقط من زنده موندم. همکلاسی چه دوره‌ای؟ دانشجو، زمان دانشجویی، دانشکده پرستاری دانشگاه تهران ما بودیم. اون موقع که انقلاب شد ما سال 3 بودیم. در واقع اگه بخوام دقیق‌تر بگم ما آخرین فارغ التحصیلای اون دانشکده بودیم، چون بعدش انقلاب فرهنگی در واقع تعطیل شد اونجا. درست. همکلاسیای من توبا رجبی ثانی بود، کبرا علیزاده بود که اینا سال 60 اعدام شدن، اکرم بهادر بود که این تو قتل عام با شکر محمدزاده شهید شد. شکر البته دوست خیلی خیلی نزدیک من بود، یعنی اصلا اینقدر نزدیک بود که مثلا مثل میخوام برای شما بگم انگار که 1 روح بودیم در 2 بدن، یعنی خیلی به هم نزدیک بودیم. بعد تهمینه هم همینطور، تهمینه هم خیلی دوست نزدیکی بود. ما این 2 نفر هر 2 تو بیمارستان سینا بودن، تو بخشای مختلف ما با هم تو بیمارستان سینا کار می‌کردیم، هوادار بودیم، با پرسنل اونجا در ارتباط بودیم. یعنی تمام کارهای تبلیغاتیمون هم تو همون بیمارستان سینا انجام میدادیم و بیرونش. برای همین
در واقع هم تیم بودیم. وقتی هم که شکر دستگیر شد، 5 ماه قبل از من شکر دستگیر شد و شکر توی بیمارستان آپادانا، چون ما پرستارا تو ایران به دلیل همون وضع معیشتی و اینایی که میدونی، تازه اون موقع حالا انقدی بد نبود، هنوز اوائل انقلاب بود، خمینی اینطور چپاولش و دزدی این آخوندا به این حد نرسید بود که مردم اینقدر گوشنن، ولی به هر حال ما 2 جا کار میکردیم. شکر تو بیمارستان آپادانا که مستقل خصوصی هم بود کار میکرد. بعد 30 خرداد که شکر توی بیمارستان آپادانا بود، 48 ساعت بیدار تو اتاق عمل فقط به خاطر همین مجروحینی بود که آورده بودن اونجا. بعد از 48 ساعت یعنی روز اول تیر، اینو به همون وضعیت رفتن از توی بیمارستان آپادانا دستگیر کردن و بردن زندان. و به دلیل کتابم هم نوشتم، به جرم اینکه رسیدگی کرده به مجروحین، به قول خودش یعنی وظیفه هر پرستاری هر پزشکی، خب رسیدگی به مجروح و بیماره دایم. به همین جرم بهش 15 سال حکم دادن. تامینم در واقع مسئول من بود، اون موقعی که دستگیر شد مسئول من بود، ما هم تیم بودیم. تامینرم 1 ساعت بعد از من توی جای دیگه ای دستگیر کردن، ولی تامینه وقتی که اومده بود زندان، من بعدن اینو توی ورقه بازجوییش که به من نشون داده بودن که میخواستن بگن یعنی تامینه همه چی رو لو داده، تو هم بیا لو بده، در حالی که من اتفاقا وقتی دست خط تامینه رو دیدم متوجه شدم نه تنها هیچ اطلاعاتی به اینا نداده و اینا رو گیج و گنگ کرده، بلکه توش به اصطلاح متوجه شدم که تمام جرائم من که از جمله مثلا گرفتن چند تا اطلاعیه و فلان اینا بود که موقعی که دستگیر شده بودم اینا از تو کیفم گرفته بودن، تامینه گفته بود همه اینا مال منه، هنگامه هیچ کاری نکرده، اصلا اون هیچی نمیدونه، یعنی در واقع تمام جرائم منو پاک کرده بود، سبک کرده بود به خاطر اینکه من شکنجه نشم، من اعدام نشم. من خودم هم موقعی که بازجویی میکردم برام تعجب آور بود که چطوریه مثلا اینا یه مقداری همچین خیلی مثل اونای دیگه که اون قد شکنجهشو میکنن با من کاری ندارن، یا یه چیزایی رو در مورد من میدونن. البته اون چیزایی که در مورد من میدونستن و یکی از این خائنین گفته بود، اون چه که در مورد گذشته ای من میدونستن و فعالیتای من، ولی تمام این مواردی که از نظر پاسدارا جرم محسوب میشد از نظر اون بازجوها، مثل همین اطلاعیه ها و دستنویسا و اینا رو تخمینه گفته بود اینا مال منه، مال اون نیست. میخوام بهتون بگم که این دوتا به هر حال، چون من با اینا از اول تا آخر توی هواداری از مجاهدین و مبارزه رو با هم اینا شروع کردم و در واقع به نوعی سرنوشتم با سرنوشت اینا با هم گره میخورد و اینا کسایی بودن که من نزدیک شاهد تمام فعالیتاشون، تمام فداکاریاشون، تمام از خودگذشتگیاشون و تمام انسان دوستیاشون. شما نمیدونید اینا چقدر مهربون بودن. مثلا وقتی که این تخمینه اعدام شده بود، من بعدها وقتی از زندان اومدم بیرون شنیدم، وقتی که اعدام شده بود تازه اون موقع تعریف میکردن فامیلاش، میگفتن یهو در خونه ما خیلی شلوغ شد، بعد مردم اومدن به خمینی فوش میدادن، گریه میکردن، بعد میگفتن که چطوری تونستن این دختر رو اعدام کنن. میگه بعد ما فهمیدیم یعنی اینقدر اینو اون به اصطلاح مردم دوست داشتن، اینقدر به اونا رسیدگی کرده بود. میگفت یک بار یک خانواری اومدن، یک خانم پیری اومده بود گریه میکرد، میگفت این نوناور من بود. یعنی این تمام کسی که بچه یتیم داشت و اینا، من تازه اون موقع ما فهمیده بودن خانوادش که تخمینه با همون حقوق ناچیزش چند تا خانوار رو اداره میکنه، خانوار توی گودنشینا و اینا بودن بچه. که اونا متوجه شده بودن که تخمینه اعدام شده، اومده بودن و خلاصه خیلی گریه و زاری میکردن و نفرین میکردن. حتی اینا توی محلشون، محل خونه اینا توی بابایان بود، میگفت توی محل اینا چند تا حزب اللهی بودن که حالا فامیلاش تعریف میکردن، میگفتن این حزب اللهی اومده بودن به قول معروف بعد از اعدام تخمینه، انقدر که انتظار نداشتن یک همچین شخصی، یک همچین انسانی به دست این دجالا اعدام بشه، اینا اعلام براءت میکردن از خمینی، به خمینی فحش میدادن و میگفتن به خانواده این که ما را حلال کنید، ما نمیدونستیم که تو چه راهی هستیم و از چه کسی داریم پیروی میکنیم، الان ما فهمیدیم که این رژیم و این آخوندا چقدر دجال و جانی هستند. ولی میخوام بگم که این دوتا شخصیت برای من آدمایی بودن که هیچ وقت نمیتونم فراموششون کنم، البته مثل بقیه، ولی خب اینا رو چون من نزدیک میشناختم. درسته. آیا اعدام شکر و تخمینه، به خصوص تخمینه، برای شما ثقیل تر بود یا فداکاری که ایشون برای شما کرده بود؟ میدونید منظورم این نیستش که چون اون کاری برای من کرده بود، اون برای همه این کارو کرده بود، فقط فرد من نبود. تخمینه وقتی که من از زندان اومدم، خب ببین مثلا بیمارستان یا هر جایی که ما بودیم انبوهی هوادار بود دور اطراف ما، امکانات میدادن، کمک مالی میکردن، ولی تخمینه حتی یک نفر رو اسم نداده بود، حتی یک نفر. و اینا وقتی که اومده بودن، اینو یکی از همبندیاش، ما تو 209 تو سلولای مختلف زندانی بودیم اول که دستگیر شدیم. درست. یکی از همسلولیای تخمینه میگفتش که آوردن کاغذی رو، پاسدار آورد تو بازجو،
به این گفتش یا این وصیت نامه رو بگیر بنویس، یا اینکه بیا توی تلویزیون توبه کن و مثلا اعلام فلان کن و اینا. گفت تحمیل بلند شد با خنده کاغذ از دست این گرفت کشید نشست نوشتن. گفت بازجویی لگد به این زد از حرصش و رفت بیرون. این که الان شما سوال کردین، من تحمیله نه به خاطر اینکه برای من کاری کرده بود، تحمیله به خاطر اینکه یه مجاهدی بود که به خاطر همه از همه چیزش گذشت. شما میدونین که تحمیله سن خیلی کمتر، 2 سال تقریبا از من کوچیک‌تر بود اون موقع، یعنی جوان‌ترین فرد کلاس ما بود، در سن 17 سالگی دانشجو شده بود، بچه بزرگ خونه‌شون بود، یعنی این با مادرش راه می‌رفت، فکر کردم مادرش خواهرشه، اینقدر جوان بود. این که گفتیم به خاطر من، راستش این نیست، من همه بچه‌ها رو دوست داشتم، ولی خب این 2 نفر شخصیتایی بودن همونطور که بهتون گفتم، همه چیشون رو از نزدیک میشناختم. توی کتابتون شما نام چند تا کودک رو نام میبرید از قبیل عطیه و روزبه. آیا از سرنوشت این بچه ها خبری دارید الان بعد از آزادی؟ کدومشون رو دیدید؟ از خیلی هاشون نه، چیزی ندارم، ولی مثلا خب خیلی از اون بچه‌ها که اسمشون تو کتاب من نیست اومدن تو ارتش آزادی بخش، الان رزمنده ارتش آزادی بخشن، اسمشون بله هستن، اسمش بهاره که پدرشو شهید کردن، این وقتی که توی زندان بود توی اتاق 3 بود، مادرش به شدت شکنجه شده بود و این یه بچه کوچیک نوزادی بود، این دیگه پیش ما موند، یه خود بزرگم شد، 4 دست و پا راه میرفت برای خودش، ولی الان یه رزمنده ارتش آزادی بود. عطیه همراه با مادرش، عطیه البته که تو کتابم نوشتم که سر پدرش چی آوردن و به سر بچه‌هایی که توی بیرون بودن، عطیه چون کوچیک بود با مادرش همراه با پدرش دستگیر میشه، این 2 تا پسر دیگه که برادراش بزرگتر از خودش بودن 60 ساله بودن، اونا بیرون بودن به اصطلاح توی خونه خودشون مونده بودن، و وقتی پدر اینو شهید میکنن میبرن میذارن تو وانت که تو شهر بچرخونن، و این 2 تا بچه رو میذارن بالا سرش، این 2 تا پسر بچه رو که این 2 تا پسر بچه همواره این تصویر پدر تو ذهنشون بود. عطیه اون موقع خیلی کوچیک بود، 6 7 ماه بود، توی بند 7 تو قزل حصار به قول معروف همبندی ما بود و اونجا بچه‌ها خیلی دوستش داشتن چون خیلی کوچولو بود، خب بچه‌ها بیگناه، اونم زندانی بود کشید در واقع دست کشید، و این بعداً با مادرش و اینا اومدن از ایران خارج شدن چون رژیم دوباره دنبال اینا بود که دستگیرشون کنه، مادرشون می‌خواست دوباره دستگیر کنه. البته اینم بهتون بگم، منم وقتی می‌خواستم خارج بشم رژیم دنبالم بود، این که حالا بعداً براتون میگم تو بحث قتل عام‌ها، رژیم تمام بچه‌ها رو بعدم میومد بیرون دنبالشون دوباره دستگیر کنه بره، و تو سال 67 خیلی از بچه‌ها رو دوباره دستگیر کرد و اعدام کرد. از روزبه هیچ خبری ندارم، همیشه هم دنبالشم، البته خیلی دلم می‌خواست بدونم به سر اون بچه چی اومد، ولی عطیه میدونم که تو زمان بمباران‌ها از عراق خارجش کردن و تو رفت خارج و اونجاست. من چندین کتاب از خاطرات زندان خوندم، همشون بدون استثنا میتونم بگم از واژه تواب برای کسانی که به قول مجاهدین بریدن توی زندان استفاده میکنن، ولی شما از کلماتی مثل خائن یا جاسوس استفاده میکنین. توی این سوال قبلی هم باز استفاده کردین همین کلمه رو، دلیل این کار رو میخواستم بدونم. ببینید، اونایی که بریدن و اونجا با رژیم همکاری میکردن همون خائن و جاسوسن و تواب نیستن، همونطور که تمام کلمات، تمام اسلام و چه برسه کلماتشو رژیم به لوس وجود خودش آلوده کرده، همه رو معناشو واژگونه کرده. تواب معنیش اونی که رژیم میگه نیست، تواب کسی که در اسلام از یک راه غلطی برمیگرده، از یک مفسدهی برمیگرده به سمت خدا، به سمت مردم، و تصحیح میکنه رفتارشو، به اون میگن تواب و توبه کار. ولی رژیم این اسمو عمدن روی این افراد خائن میذاشت به این که اینو لوس بکنه، یعنی بگه اینا، یعنی انگار که مبارزه ضد ارتجاع، ضد آخوندا یک کار بدیه، و اینا هم که برگشتن الان از گناه برگشتن، و اینا هم یعنی در واقع سوء استفاده از کلمه تواب بود، ولی اینا واقعا یک مشت خائن و جاسوس بودن که سرنوشتشون گره خورده به رژیم، الان هم گره خورده به رژیم، اون موقع هم گره خورده به رژیم، یعنی خودشون سرنوشتشون رو گره زدن و لعنت دنیا و آخرت رو برای خودشون خریدن. آیا این افراد جاسوس و خائنن؟ درسته. آیا این افراد با کارهایی که میکردن تو زندان از جرم خودشون کم میکردن؟ چجور شرایط اینا چجوری بود؟ شرایط اینا موقع مثل هر خائن و جاسوس دیگه ای، شما مثلا فکر کنید کتابای حتما شما خوندین، هم مردم هم اطلاع دارن، حتما خوندن، مثلا تو جنگ جهانی دوم، این حتی توی اردوگاه‌های مرگ، اردوگاه‌های نازی اگه یادتون باشه، یه مشت خودفروش بودن، خودفروخته بودن، مردم فروش بودن، اینا با هیتلر رو با اون نظامش همکاری میکردن فقط برای اینکه یک رفاه نسبی، مثل سگی که یه استخون بندازن جلوش. اینا هم تو زندان همینطوری بودن، سگایی بودن که رژیم یه استخون مینداخت جلوشون. مثلا ما توی بند بودیم، خب بندامون
گاهی طوری بود که به قول معروف مثل ساردین کنار هم مجبور بودیم بخوابیم، یعنی اینقدر تنگ بود، یا مثلا به نوبت میخوابیدیم. مثلا اینا یه رفاهی داشتن که یه جایی به اینا بدن، یه اتاقی که اینا برن توش استراحت کنن، یا مثلا یه امکاناتی بهشون بدن که مثلا اینا بتونن یه ذره بیشتر بخرن و بخورن و چه میدونم از این کارهای اشل پایین کثیف که مثلا به خاطر وجود خودشون مثلا زندگی بقیه رو میفروختن. بعد سرنوشت اینا چی شد؟ اینا آزاد شدن هیچ کدوم؟ چی شدن؟ بعضیاشون آزاد شدن، بعضیاشون از ترس از زندان بیرون نمی اومدن. من یادمه یه موقعی مصاحبه بود توی زندان، میدونی که ما رو به زور میبردن توی این بند از بند خارج میکردن، میبردن میشوندن توی حسینیه یا توی قزلنثار میشوندن وسط یه راهرو، بهشون گفتیم واحد، وسط واحد یه مش آخوند و اینا میومدن برای ما سخنرانی میکردن و از این حرفای مزخرفی که همیشه میزنن میزدن. مثلا خود همینا یه بار برگشتن گفتن که آره فلانی نمیره بیرون، برای چی بره بیرون؟ چون اگر بره بیرون اینو نمیدونم میزنن، اینو میکشن. یعنی اینا خودشون از ترس بیرون نمیرفتن، چون واقعیت این بود که خانواده های اینا رو طرد کرده بودن. من یادمه همون سال 63 این موقعی که همین بحث منتظری شد، این افشا شد که اینا چیکار میکنن، خود همین کبابا اومده بودن تو بند گریه میکردن، میگفتن تو شو تو رو خدا بریم بگین که ما این کارا رو نکردیم، ما خوب آدم بدی نیستیم فلان. حالا همین کارا رو اینا هم گزارش دادن علیه بچه‌ها. خیلی هاشون میترسیدن برن بیرون، یه چند تاشون آزاد شدن، یه سریشون هم رژیم خودش کشت، همین تو قتل عامه 67 کشت. میدونی همینا رو یکی از بچه‌ها تعریف می‌کرد برای من، میگه برگشت بهشون گفت شما که به قول معروف میگفت به سازمان خودتون که اینقدر بهش اعتقاد دارین، و یعنی منظورش این بود که سازمانتون درسته، شما سازمان خودتون که خیانت کردین به ما میخواین خیانت نکنین. خیلی اینا رو هم کشت. خانم حاجی حسن، شما شرایط زندان رو فکر می‌کنم خیلی خوب شرح دادین تو همین کتاب، البته کتاب قطوری هم نیست ولی خب خیلی خوب توضیح داده بودید. می‌خواستم خواهش کنم ازتون شرایط قفس رو برامون توضیح بدید و هدف ایجاد چنین دستگاه شکنجه‌ای تو زندان و کدوم زندان بود اصولا. حاج داوود رحمانی که من تو کتابم اسم بردم یک جلاد هیولایی بود که رئیس زندان قزلحصار بود و یک آدم لومپن، یک آدم واقعا سطح پایین، بی سواد و عقده‌ای. مثلا تو کتابم هم گفتم مثلا از آدمای قد بلند بدش میومد، اینا بادیگاردن، از آدمای چشم زاغ بدش میومد، گفت تو حدیث و روایات هست که چشم زاغان هم چی چی ان. اصلا یک آدم مرتجع، عقب مونده و بسیار غول‌پیکر و ضد زن. این آدم موقعی که خب خیلی اینا تلاش میکردن که بچه‌ها رو ببرونن، هم اینا فکر کردن که مثلا مجاهدین بندن به یه قضایی و بندن به یه هوایی و بندن به یه آفتابی و هواخوری رفتنی و اینا، این خیلی اذیت میکردن بچه ها رو. شما تو کتابم البته گفتم تکرار شاید دوباره کاری باشه، مثلا بچه ها رو به کوچکترین بهانه میبردن زیر هش میزدن. چرا؟ همش هم میگفت، من یادمه همین حاج داوود این دفعه اومده بود تو بند، داشت به یکی این توابا که اسمش سیما حسنپور بود مسئول اون بند بود. این سیما حسنپور از اون خائنایی که کثیف رژیم بود. این آدم اومده بود بهش میگفت تو خاک بر سرت بکنن، تو چقدر بی ارزه‌ای. من همین کم جلوی بقیه، البته اون نمیدونست ما بیداریم داریم میشنویم، ما چون زیر هشت میخوابیدیم نزدیک در من داشتم میشیدم، گفت خاک بر سرت که تو انقدر بی عرضه ای، من با این چپیا چی کار دارم؟ تو از اونا میخوای به من بگی صفحه اقتصادی میخونن و چی میخونن؟ از این مجاهدین بگو که اینا الان اینا اینجا تشکیلات دارن، کمک مالی میفرستن برای سازمان، اطلاعات به سازمان میدن. اینقدر اینا حتی از بچهای زندانی میترسیدن. میدونی اینا خیلی اذیت میکردن بچهای مجاهدین، واقعا به من نمیخوام بگم فقط همه رو اذیت میکردن، هر کسی که سر موزه بود، هر کسی با هر مرامی اگر جلوی رژیم وای میساد واقعا اذیت میکردن، به شدت شکنجه میکردن. ببینید شما حتی سوزن به ما نمیدادن ما لباسمون رو بدوزیم. چرا؟ میترسن مثلا با سوزن یه گلدوزی بکنیم. بحث روحیه زندانیا بود، ولی اینا وقتی دیدن که نمیتونن این شکلی بچه‌ها رو بشکنن، این حاج داوود اومد یه سری به قول خودش قفس را انداخت، اسمش گذاشت دستگاه تواب سازی. بعد یه سری از این آدمایی رو که خب شعار زیاد میدن، حرف زیاد میزنن ولی در واقع از محتوا خالی هست، ما خیلی تلاش کردیم به این بچه‌ها بگیم، بچه‌هایی بودن که غیر مذهبی بودن، تلاش کردیم بهشون بگیم که نکنید این کارو. مثلا اینا انگار که من بعضی وقتا یاد زندان زمان شاه میافتم که زندانیا رو رو در رو قرار میداد، ما که نمیخواستیم با اینا رو در رو قرار بگیریم. ما همیشه اغلب مجاهدین به سمت کیه؟ به سمت رژیم. برای همین مثلا اینجوری گرفتاره. بعد اینا گوش نکردن، رفتن یک هفته‌ای تو اون شرایطی که حاج داوود براشون درست کرده بود تو اون قفسها بریدن و اومدن شروع کردن به مصاحبه. حاج داوود فکر کرد که به به، به قول خودش میگفت به به، چه دستگاه تواب سازی را انداختم. اومد مجاهدین رو برداشت برد، بند ما که بند هفت بود به قول خودش همه سر موزه بودن، برداشت ما رو برد و که شرحش رو من توی چیز دادم و این قفس در واقع همه ما رو
به شکل با چشم بسته، با روسری، با چادر، یعنی با تمام لباس، فقط به حالت نشسته وسط دو تا تخته نیم متری. مثلا من چون قدم بلند بود این پاهام میخورد، وقتی می نشستم پاهام میخورد به دو طرف این تخته های قفس، یعنی حتی نمیتونستم راحت بشینم. به حالت نشسته تا تمام 24 ساعت 2 یا 3 ساعت میذاشتن ما بخوابیم و اون تمام به حالت نشسته نمیذاشتن سرمون یه ذره بیاریم بالا. تا سرمون رو می آوردیم بالا همین جاسوس های خائن که تواب گفتن بهشون میزدن تو سر ما، یا میرفتن به حاج داوود گزارش میکردن و پاسداراش که اینا فلانن و سرشون رو میارن بالا و اینا. یعنی بعد شکنجه بود و کتک و اینا. فکر میکرد که مجاهدین هم خلاصه بیدیان که از این بادا بلرزن و اون شرایط رو برای ما ایجاد کرد. خیلی سخت بود البته، شرایط واقعا کشنده بود. اون چشم بندی که فکر کنید 24 ساعت تو چشم آدم بسته، با اون شرایط نمیذاشتن حموم بریم، نمیذاشتن غذا بخوریم، هیچی. سه وعده به ما یه غذای کوچیکی میدادن. حالا اونجا بازم کسی در بند غذا نبود، ولی بالاخره انسان زنده است، آب میخواد، نون میخواد، بهداشت میخواد. خلاصه خیلی فشار آوردن، اون قفس رو ایجاد کردن که مثلا به قول خودشون مجاهدین رو ببرونن. ولی خب آخر قفس من تو کتابم هم نوشتم هرچی برگشت همشون فقط خار و ذلیل شدن و مجاهدین حسابی تو دهنی اساسی به اینا زدن. خب شرایط قفس برای خودتون چجوری بود؟ میتونین برامون توضیح بدین خودتون چه احساسی داشتین تو اون دوره؟ چند وقت حسن بودین؟ چند وقت اونجا بودین؟ در واقع از اول قفس که ایجاد شد به مدت 7 ماه ادامه داشت دیگه. بیش از 7 ماه که بعدش هم که اینا قفس رو جمع نکردن، در واقع همون اعتراضای مردم و افشا شدن کارهایی که اینا میکنن با زندانی که محکوم به زندانه، یعنی داره حکم میگذرونه، نه اعدامیه نه فوقیه، یه حکم 3 ساله داریم خب بره بگذرونه، 10 ساله داریم باید بگذرونه. در واقع بعد از 7 ماه این مجبور شد که این قفس رو جمع کنه. اون موقع بود شرایط قفس خیلی سخت بود به لحاظ جسمی، واقعا سخت بود. یعنی اگه بخوام واقعیتش راست حسینی به شما بگم، اگر اون ایمان و اون عشق به مردم و به برادر، منظورم برادر مسعود و سازمان مجاهدین نبود، نمیشد طاقت آورد، نمیشد. به خاطر اینکه بالاخره راهی بود که انتخاب کرده بودی، به خاطر مردم، به خاطر واقعا به خصوص که تو زندان ما اون ستم و اون چی میگن بیرحمی و شقاوت رژیم رو به چشممون دیدیم. یه موقعی هست آدم به چشم ندیده، یادتون اوایل انقلاب بالاخره اینا یه سری بود، ما چماقدارا رو دیده بودیم، ولی کی فکر میکرد که مثلا اینا ببرن یک آدم رو تا سرحد مرگ شکنجه کنن، ببرن به یک دختر بچه مثلا 14 ساله تجاوز بکنن تو زندان، بعد اسم خودشون هم مذهبی بذارن، اینقدر دجالن اینا. خب بالاخره یا زن باردار رو مثلا اونطوری لگد به شکمش بزنن، رو کمرش فشار بیارن، زن باردار مثلا 7 ماه رو. خب اینا آدم وقتی اینا رو به چشمش میبینه، خب شما میدونی اصلا زندگی برش حرامه اگر بر علیه اینا قیام نکنه، اگر بخواد باز با اینا مثلا مماشاتی بکنه. خب این شرایط، اون شرایط سخت و برای ما قابل تحمل میکرد، نه از بابت اینکه اون شرایط آسون بشه، شرایط آسون نمیشد، ولی میتونستی تحمل کنی، یعنی حس میکردی که این قدرت رو داری در برابر این ظلم و ستم بایستی، چون حتما هم خدا این قدرت رو به آدم میده. من خودم فکر کنم وقتی خدا قدرت فهم چی میدونم مظلومیت رو به آدم، قدرت فهم این سازمان رو، برادر مسعود و خواهر مریم و فهم یک حق رو به آدم میده، حقی رو که خود خدا همیشه میگه در عدالت به جو، در به خاطر مردمه، یعنی خدا همیشه میگه راه من راه مردمه، راه خلقه، راه رفاه اوناست، راه آزادی اوناست. خب وقتی خدا قدرت فهم اینو به آدم میده، قدرت جنگیدن هم در راهشو میده، قدرت تحمل کردن هم در اون راه رو میده. من خودم فکر کنم اون شرایطو من به خاطر همین تونستم تحمل کنم، و الا اگه خارج از این بود واقعیتش اینه که حتی 2 روزش هم نمیتونه کسی تحمل کنه. آنچه شنیدید نیمه اول گفتگوی رادیو ایراوا بود با خانم هنگامه حاجی حسن. برای شنیدن پادکست برنامه‌های ایراوا لطفاً به وبسایت ما radioirawa.com مراجعه بفرمایید. از اینکه ما رو تا این لحظه همراهی کردید بسیار ازتون متشکرم و توجهتون رو به بخش انگلیسی ایراوا جلب می‌کنم. روز و شب شما بخیر و زنده باد آزادی. Good afternoon, my name is Nargis and you're listening to Radio Irawa on CHUO 89.1 FM and CHUO.FM in Ottawa. Today is August 6, 2017 and here is the news.
Mr. Yusuf Emadi, a composer prisoner incarcerated in Evin prison who objected non-implementation of the principle of separation of crimes in Evin on July 23rd, was taken away under the pretext of being sent to the prison warden room, but transferred to an unknown location. Some sources consider the meaning of dispatch to the prison warden room as being transferred to Ward 2A of the Revolutionary Guards in Evin prison. The trial of three Telegram activists, Mohammad Mohajer, Ali Reza Tawakkoli, and Mohammad Mehdi Zamanzadeh, was held on Wednesday, August 2nd in Tehran's appeals court while they had only 5 minutes to defense. These three young men were arrested on September 2016 and each were sentenced to 12 years of imprisonment by Branch 15 of Tehran's Revolutionary Court, presided by notorious Sharia judge Abul Qasim Salavati. According to reports, Salavati not only did not allow the men's lawyer to speak, but during the court hearing told the three defendants, "You are apostate and anti-revolutionary. I wonder why you have not been executed until now." According to a state-run Farhangian news website, August 3rd, the National Center of Statistics in Iran announced that 5,569,044 of the illiterate population in the country are women. According to this center, 111,867 girls between 6 and 9, 37,915 between 10 and 14, and 58,163 between 15 and 19 years old are illiterate in Iran. It is official. There are no women ministers in Hassan Rouhani's cabinet. A state-run Mehr news agency reported on August 4 that Tayyebeh Siavoshi, member of Women's Factor in the Iranian regime's parliament, said the reason for Rouhani's refusal to pick any women as minister is that a range of reasons has been brought up, the most important being that the traditional sector of society is opposed to women's prominent presence in the executive arena and some people disagree. Siavoshi added, there is news that the number of female deputies of the president is going to be reduced and women are going to work only in the women's directorates. As the Minister of Education, there is no reliable news either. Hassan Rouhani, the Iranian regime's president, dismissed Mustafa Pour Mohammadi from his cabinet. It is said that the rise of the 1988 justice-seeking movement is the reason behind his decision. Pour Mohammadi was one of the members of the death committee and one of the main perpetrators of the massacre of 30,000 political prisoners in the summer of 1988. According to EU reporter August 3rd, the Iranian resistance welcomed the signing into law by President Trump of legislation imposing new sanctions against the clerical regime and the Islamic Revolutionary Guard Corps, IRGC. It's called for this law to be implemented immediately, meticulously and without exception, and urged the European Union to join these sanctions. The expulsion of the IRGC and its affiliated militias from the Middle East, in particular from Syria and Iraq, is indispensable to the enactment of this law and a prerequisite to ending the conflict and crisis that have engulfed the entire region. New charges have been brought against jailed civil rights activist Atena Daimi in Mogadishu court because she was on hunger strike last April in Iran. The new charges are made upon a complaint filed against her by the warden of Evin prison and head by the medical clinic in Evin for disturbing prison order and insulting agents. Mrs. Nasrallah Naimi was arrested by the Iranian security forces and taken to an unknown location on July 31st. Her husband, internet activist Sohail Arabi, has been in prison since 2014. He was charged with insulting the leader, spreading propaganda against the government, and insulting the officials. The couple have a young daughter. It's been reported that in protest of his wife's incarceration, Sohail has gone on hunger strike. Plainclothes agents belonging to state security forces confronted women who were riding their bikes in Marivan, Iranian Kurdistan, on August 1st. According to reports, the agents impounded bicycles of some of these women and made them sign written commitments that they would never ride their bicycles in public. On a number of occasions over the past year, the SSF has prevented bicycling women and girls in public in Marivan. The official IRNA news agency reported on July 30th that 40,000 children under 15 years of age get married every year in Iran. Social scientist and writer Raiha Muzaffaryan announced these figures on the marriage of girl children in Iran and added 37,117 girls under 15 years of age got married in 2014 with men of various ages,
while 1,249 girls in this age got divorced. Muzaffarian also revealed that the largest number of girls getting married under 10 years of age are in the southeastern province of Sistan and Balochistan. Next in line are the provinces of Razavi Khorasan, East Azerbaijan, and Khuzestan for marriages of girl children between 10 and 14 years of age in 2014. Muzaffarian added early pregnancy inflicts the greatest psychological and physical damages on married girl children. Presently, near 1,700 pregnant mothers under 15 years of age are experiencing their first pregnancy. She also said, based on research done, the largest numbers of mothers who died between 25 and 30 years of age belong to the southern Iranian province of Hormuzgan. On average, these women have given birth to three children up to this age. After the third delivery, they face the risk of death. Fatemeh Almasi, a civil rights activist, has been summoned to the Department of Intelligence. She was called on July 30th and was told to report on Tuesday, August 1st, but security forces arrested her at home and transferred her to the Department of Intelligence. She was released on bail 5 days later. During the raid, agents seized her personal belongings, such as her laptop and cell phone. Fatemeh is a retired teacher living in Baharistan district of Saqqez in Iranian Kurdistan province. She has been arrested three times in recent years. A photo has been recently published on the internet showing the moral security patrols cracking down on women on Farahabad beach by the Caspian Sea, northern Iran. The picture shows several black-clad women of the state security force accompanied by male officers, warning several young women on the beach. The SSF Morale Security Commander, Ghulam Haydar Haydari, had announced on June 20th that SSF forces were free to enter private beaches along the Caspian Sea and other Iranian beaches for inspection purposes. For news and more, please visit radioirava.com or go to chuo.fm and follow the links to our website. Please subscribe and follow Irava on YouTube, Vimeo, Twitter, Google Plus, SoundCloud, Pinterest, Instagram, Telegram, and like us on Facebook as well. Please like CHUO on Facebook and follow it on Instagram and Twitter too. And that's it for this edition of Radio Irava. And thank you very much for being with us. Be sure to tune in to Irava next Sunday at 3 p.m. right here, CHUO 89.1 FM or CHUO.FM in Ottawa. Till then, goodbye and bedrood. And as always, long live freedom. Have a great day. And then a hero comes along with the strength.